کودک یا نوجوان شما هم نمیتونه خوب تمرکز کنه روی موضوعی یا درسش، پرتحرکه، بیقراره، فراموشکار و حواس پرته. به قول ما مامانا خیلی وول میخوره و جنب و جوش داره، نمیتونه یه جا بند بشه. من میخوام تو این ویدیو در مورد تشخیص ADHD یا بیش‌فعالی صحبت بکنم. با هم ببینیم که علائمش چی هست. آیا فرزند شما یا خود شما که این ویدیو رو میبینید بیش‌فعالی دارید یا نه؟ پس بازه سنی این ویدیو از کودکی تا بزرگسالی هستش. اگر توی خونه کودک دارید یا خودتون نوجوان و جوانی هستید که احساس میکنید علائم بیش‌فعالی رو دارید، این ویدیو برای شماست. سلام، من ناهیده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما امروز میخوایم در مورد موضوع ADHD یا بیش‌فعالی صحبت بکنیم. بیش‌فعالی معمولاً از سنینی که بچه‌ها وارد مهد کودک یا مدرسه میشن بهتر تشخیص داده میشه، چون توی ارتباطها بیشتر خودش رو نشون میده. بیش‌فعالی یک اختلال روانشناختی هستش، یعنی نه بیماریه و نه در دسته مشکلات، کمی پیچیده تر از مشکله و نیاز به درمان و راهکار داره. ADHD در متون علمی روانشناختی نقص توجه و بیش‌فعالی ترجمه شده و یک اختلال عصبی رشدی هستش. تعریف ساده‌ش هم یعنی این که قسمت‌های از مغز در 3 قسمت توجه، رفتار و سطح فعالیت گاهی وقتا کارکرد اصلی خودش رو نداره و دچار مشکلاتی میشه. به خاطر همین اگر تشخیص درستی بگیره فرد و واقعاً ADHD داشته باشه، توی مدرسه، توی کار، توی زندگی و روابط مشکلاتی رو میتونه داشته باشه. یعنی فانکشن و عملکرد روزانش دچار اختلال میشه. پس نیاز هستش که بهش کمک بکنیم. نیاز هست که درمان بگیره. برای تشخیص درست ما به 3 تا از دسته از علامت ها باید توجه بکنیم. اولین دسته اینه که آیا این شخص رفتارهای پرتحرکی داره یا نه. فعالیت زیاد، تحرک زیاد، پرحرفی و از این دسته علائم. دومین علامت ها اینه که آیا در زمینه نقص توجه، یعنی عدم تمرکز، پرت شدن حواس، یا اینکه نمیتونه دستورات رو فالو بکنه و زیر مجموعش آیا مشکلاتی در توجه و تمرکز داره یا نه. و سومین دسته علائمی هست در زمینه رفتارهایی که ما بهشون میگیم رفتارهای تکانشی، یعنی اینکه آیا رفتارهای هیجانی بدون فکر، رفتارهای خطرناک اون کودک، نوجوان یا بزرگسال داره یا نه. مثلا در بزرگسالی خریدهای هیجانی کردن تو این کاتگوری قرار میگیره، یا اگر کودک هست رفتارهای خطرناک کردن. مثلا بچه ما خیلی یهویی و بدون فکر دست ما رو ول میکنه و میدوه سمت خیابون و سمت ماشین ها، یا تو سنین نوجوانی رفتارهای خطرناک اون سن رو داره انجام میده. برای تشخیص درست ما باید از این 3 دسته علائم حتما تعدادیش رو داشته باشیم تو تایم مشخص شده که در جدول تشخیصی ما روانشناسا و روانپزشکا هستش. ولی شما برای اینکه از این ویدیو بتونید یه استفاده کوچیکی بکنید، برای اینکه اگر تشخیص درستی برای شما نذاشتم و اون تشخیص رد بشه، به این علامت ها خودتون دقت بکنید و ببینید که آیا تعدادی از اینها در شما وجود داره یا نه. منظورم هم از تعداد 1 2 تا 3 مورد نیستش. ببینید برای تشخیص دقیق ADHD که تشخیص آسونی هم نیست، توی کلینیک ما روانشناسا یه تایم حدوداً 40-45 دقیقه‌ای رو به اصطلاح مصاحبه بالینی داریم. نزدیک به 70-80 تا سوال میپرسیم. اگر کودک هست داریم مشاهده میکنیم رفتارش رو، یا از والدینش داریم سوالهایی میپرسیم. گاهی وقتا حتی از ابزاری کمک میگیریم مثل پرسشنامه، یا حتی گاهی وقتا تصویربرداری از مغز. اینها به ما کمک میکنن که تشخیص دقیقی بذاریم، چون عرض کردم جزو اختلالات، یعنی گاهی وقتا نیاز هست ما ارجاع بدیم به روانپزشک و اون فرد کودک یا نوجوان یا بزرگسال خط اول درمانش میشه دارو درمانی. پس حتما نیاز داریم که با دقت تشخیص بدیم و کار نسبتاً سختی هستش. وقتی که ما این علائم رو دیدیم و تشخیص گذاشتیم، حالا بریم سراغ درمان. عرض کردم خط اول ارجاع به روانپزشک و گرفتن دارو هست. خط دوم درمان، گام دوم، آموزش یه سری از مهارت‌ها مثل خودکنترلی به خود فرد هست و گام سوم در صورتی که کودک یا نوجوان باشه آموزش به والدین اون فرد هستش. یعنی یک کار تیمی رو میطلبه اگر تشخیص درست بیش‌فعالی باشه.
تا این قسمت ویدیو اگر با من موافق باشید به اینجا رسیدیم که قرار نیستش که به راحتی به بچه‌ها لیبل بزنیم. اگر بچه شیطنت داره مثلا بهش بگیم که اون بچه بیش فعاله، یا اگه فقط فراموشکاره بهش بگیم که ADHD داره یا بیش فعاله. ADHD یا بیش فعالی خودش رو به 3 حالت نشون میده، یا هر 3 دسته علامتی که گفتم در فرد وجود داره، یعنی هم پرتحرکه، هم عدم تمرکز داره و هم تکانشگری داره، یا فقط به شکل عدم تمرکز، عدم توجه خودش رو نشون میده، و یا فقط به شکل تکانشگری و پرتحرکی. پس توضیحاتی که از ابتدا دادم رو این 3 دسته رو بهش اضافه بکنید. شاید شما جزو افرادی باشید که ADHD دارید و اصلا پرتحرک نیستید، پرحرف هم نیستید، فقط عدم تمرکز داشته باشید و نتونید توجه رو یکسان روی موضوع نگه دارید یا مثلا دستوری رو فالو بکنید. اگر ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید و احساس میکنید که مفید بوده، ممنون میشم که لایک کنید. هر ویدیویی که لایک بیشتری بگیره به افراد بیشتری نشون داده میشه. شاید برای اونها هم مفید باشه و به دردشون بخوره. متشکرم. و اما بریم سراغ چند تا نکته طلایی در مورد تشخیص بیش‌فعالی که معمولاً بهش توجه نمیشه. علائمی که عرض کردم خدمتتون قراره تو محیط‌های مختلف فرد اونها رو مشاهده بکنه یا ما در مورد بچه‌مون ببینیم. پس اگر بچه ما فقط بچه 5 ساله 10 سالمون فقط توی خونه خیلی شیطون و پر جنب و جوشه، توی مدرسه، مهمونی، پارک، جایی که میریم اون علامت ها رو نداره، تشخیص دیگه ای هست، یا شاید اصلا هیچ تشخیص خاصی نداره. اگر ما قرار تشخیص درست بدیم باید اون علامت هایی که داریم همه جا باشه. یا شما نوجوانی هستید و میگید که فقط توی مدرسه من عدم تمرکز دارم و حواسم پرت میشه، اینجا ما تشخیص ADHD نباید بذاریم. دومین نشونه ای که باید خیلی بهش توجه بکنیم اینه که آیا عملکرد یا فانکشن روزانه ما رو تحت تاثیر قرار داده؟ اگر فرد پر جنب و جوشه یا کمی عدم تمرکز داره یا گاهی بدون فکر یک کارای انجام میده ولی اون رفتارهای روزانه اصلی خودش رو داره، عملکرد روزانه‌ش رو داره، یعنی زندگیشو داره میکنه، خیلی آسیب خاصی به خودش یا اطرافیانش نمیزنه، خوابش، تغذیه‌اش به جاست، روابطشو داره، خیلی تنش و دعوا و درگیری توی کارش یا روابطش نداره، درسشو نسبتاً داره، خوب میخونه. اگر اینا سر جای خودشونن بهتره که خیلی کاری نداشته باشیم و خیلی هم دستکاری نکنیم. و موضوع سوم اینه که اگر تشخیص گذاشته شده برای ما، داریم دارو یا درمان میگیریم، من پیشنهادم اینه که حتما با 2 یا 3 تا متخصص دیگه هم مشورت بکنیم، چون تشخیص بیش‌فعالی و ADHD سخت، کار آسونی نیست. توضیحش هم اینه که خیلی وقتا علائم شبیه به بیماری ها، اختلالات و مشکلات دیگه داره. یعنی بارها من دیدم توی کلینیک یا مراجعینم که فرد بیقراریش یا فراموشیش به خاطر اضطراب بوده، به خاطر غم یا افسردگی بوده، به خاطر تنشی بوده که توی خونه پدر مادرش داشتن، به خاطر سنین نوجوانی بوده، تغییرات هورمونی بوده و به اشتباه ADHD تشخیص داده شده و اون شخص داره حتی دارو هم میگیره. به خاطر این عرض کردم از ابتدای ویدیو چند مرتبه که تشخیص آسونی نیست، چون به قول ما روانشناسا علائمی داره که همپوشانی داره با بیماری‌ها و اختلالات دیگه. پس خواهشم اینه که حتما اگر تشخیص گرفتین از 1-2 تا دیگه متخصص هم کمک بگیرید. و اما اگر که تشخیص بیش‌فعالی گرفتیم، نقص توجه بیش‌فعالی گرفتیم، چه کار باید بکنیم؟ من تو این ویدیو نمیتونم پروتکل درمانی بدم و نمیخوام این کار بکنم. میخوام یه کلیتی از مسیر و پروسه درمان رو بگم خدمتتون. اگر تشخیص درست باشه که خط اول درمان میشه دارو درمانی، یعنی زمانی که به اصطلاح شما آسی شدید از اون علائم فراموشکاری، عدم توجه، علائم پرتحرکی خودتون یا فرزندتون و نقص توجه، چیزایی که توی ویدیو گفتم، رفتارهای تکانشی و بدون فکر. اگر اینها باشن که واقعا بهترین درمان دارو هستش، خط اول درمانه. گام دوم اینه که ما به خود اون شخص، کودک، نوجوان یا بزرگسال، یه سری آموزش ها رو میدیم، یعنی من و همکارای من، ما روانشناس ها، چون دارو درمانی کار روانپزشک است و ما وقتی تشخیص میدیم ارجاع میدیم به روانپزشک برای
تجویز دارو، چون دارو هم از خانواده‌های متفاوت هستش، خانواده‌های دارویی متفاوت و کار متخصص هستش. گام دوم که روانشناسی و روان درمانی هست، قراره که ما یه سری از آموزش‌ها رو با اون فرد داشته باشیم، مثل خودکنترلی و آموزش‌های دیگه که گسترده هستن. گام سوم که اون هم مهمه، آموزش پدر مادرها هستش. یعنی وقتی که تشخیص داده میشه که فرزند شما بیش فعاله، حتما نیاز داریم که شما هم توی تیم باشید و به فرزندتون کمک بکنید، خصوصا در سنین کودکی. و گام بعدی درمان پیشنهادهایی هست، توصیه‌هایی هستش که خب ما با توجه به تحقیقات علمی، مقاله ها و پژوهش‌هایی که شده متوجه میشیم که این کارها میتونه کمک بکنه به بچه‌ها یا نوجوانان یا بزرگسالایی که بیش فعالن. مثل ورزش کردن، نه به عنوان 2 بار 3 بار در هفته ورزش رفتن، باشگاه رفتن. ورزش باید لایف استایل بچه‌های بیش فعال بشه. باید هر روز یک ورزشی رو انجام بدن. یا توصیه دیگه‌ای که به خانواده‌هایی که بچه‌های بیش فعال می‌کنیم اینه که تغذیه سالم، باید از غذاهایی یا ادویه‌هایی که محرک هستن استفاده نشه یا کمتر استفاده بشه. در این زمینه هم تحقیق و پژوهش‌های زیادی شده و تغذیه سالم میتونه خیلی مؤثر باشه. پیشنهادات و توصیه‌های دیگه‌ای هم هست که حتما هر کدوم از شما به مشاورتون مراجعه کنید. تو آموزش‌هایی که به خانواده داره به شما خواهد گفت. و اما چه نکنیم؟ معمولا ویدیوهای من یه چه نکنیم هم داره. خواهشاً به بچه‌ها لیبل نزنیم، برچسب نزنیم، خرابکاری، بی‌توجهی، کم دقتی و حتی خیلی وقتا مراجعه 8 ساله، 10-12 ساله من میگه که برای من تشخیص بیش‌فعالی دادن. من اصلا با این موافق نیستم. ببینید آدم‌ها متفاوتن. بعضیا وقتی که متوجه میشن که مثلا بیش‌فعالی دارن، به عنوان یه اختلال بهش نگاه میکنن، بعد راهکارا رو دنبال میکنن، پیگیری میکنن و به فکر درمان و بهبود وضعیت هستن. ولی بعضی‌ها باعث میشه روحیه‌شون میاد پایین، یا اینکه این برچسبه، به اصطلاح یه چیزی داریم میگیم درماندگی آموخته شده، این بهشون میگه که خب تو کاری نمیتونی بکنی، تو بیش فعالی، هیچ کاری نمیتونی بکنی، تو یه اختلال داری، یه مریضی داری. برای خودشون موضوع رو سخت‌تر از چیزی که وجود داره میکنه. به خاطر همین بهتره که ما لیبل و برچسبی به بچه‌هامون نزنیم. متشکرم که ویدیو رو همراه بودید. اگر که به این دسته ویدیوهای علمی روانشناسی علاقمند هستید، پلیلیستی که داره بهتون پیشنهاد میشه رو حتما ببینید. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.